خب اگه با آموزش آشپزی علاقه دارین سابسکرایب کنین، زنگوله رو هم بزنین که مطالب جدید براتون اطلاع رسانی بشه. اول با قارچ شروع میکنیم. قارچا رو به 2 تیکه یا 4 تیکه بسته به اندازه‌شون، یا اگه قارچا کوچیک بود همینجوری درسته بندازین. تو دستور اصلی این غذا قارچ ترافل هست که بعید میدونم تو ایران گیر بیاد. واسه همین قارچای صدفی یا دکمه‌ای یا هر قارچی که گیرتون اومد. فعلا قارچا رو میذاریم کنار، باش کار نداریم. میریم سراغ گوجه. گوجه رو حلقه حلقه میکنیم، اما یادمون باشه چیپس نمیخوایم درست کنیم، پس حلقه های خیلی نازک نمیخوایم، حلقه های متوسط. نگاه کنی دقیقاً این اندازه. سعی کنین یک گوجه انتخاب کنین که زیاد آبدار نباشه، که موقعی که سرخ میشه یا گرم میشه آب نندازه. اینا رو هم میفرستیم کنار قارچ. حالا نوبت سوسیسه. من از سوسیس ژاپنی استفاده کردم. شما از هر نوع سوسیسی که دوست دارین میتونین استفاده کنین. اگه مثل من حال ندارین دونه دونه پوست سوسیس رو بکنین و بعد خوردشون کنین، اینجوری میتونین همزمان هم پوستشون رو بکنین هم خوردشون کنین. بذارین بین 2 تا انگشتتون و با چاقو از وسط نصفشون کنین. اینجوری همزمان هم پوست سوسیس رو کندین هم نصفش کردین. اینکه چه سوسیسی انتخاب کنین بسته به سلیقتون داره. هر نوع سوسیسی که راحت ترین، یا اصلا اگر دوست ندارین غذای فست فودی رو میتونین اصلا نذارین، ولی به نظر من اگه باشه بد نیست. اینا هم میره کنار دسته بقیه. خب خورد کردنیامون تموم شد. حالا میخوایم بریم سراغ سرخ کردن. قارچ داریم، گوجه داریم، سوسیس داریم، تخم مرغ داریم، بیکن داریم و چند تا نون توست. بریم ببینیم. یه صفحه گریل یا مایتابه میذاریم روی گاز، ولی توش روغن نمیریزیم، چون اول میخوایم بیکنا رو سرخ کنیم. بیکن خودش چربی داره و با چربی خودش سرخ میشه. دونه دونه بیکنا رو میذاریم و هر طرف رو 3 یا 4 دقیقه سرخ میکنیم. گوجه هایی رو که حلقه حلقه کرده بودیم به ترتیب قد میچینیم توی تابه. برای هر طرف گوجه هم 4-5 دقیقه کافیه، چون میخوایم فقط گریل بشه، نمیخوایم سس درست بکنیم. اگه دوست داشتین یه ذره روغن زیتون یا روغن یا کره میتونید روی گوجه ها بریزید. حالا نوبت قارچ هست. اونا رو هم به ترتیب قد کنار گوجه ها و بیکن ها میچینیم. حواستون به بیکن ها هم باشه، چون این حضرات خیلی حساسه. یه لحظه فراموش کنین سوختن. دائما این روشون کنین که هر دو طرفش به یه اندازه سرخ بشه. به این اندازه که سرخ شد بیکن ها دیگه آماده است. برشون دارین بذارین که حواستون هم باشه که بیکن ها لازم نیست برشته بشن، میخوایم فقط یه ذره سرخ بشن. حالا نوبت سوسیس‌های محترم، اونا رو هم سرخ. این عزیزای دلم هر چند دقیقه یه بار این رو میکنیم. این صدا رو میشنویم، این صدای زندگی. گوش کن. خب نوبت اصل ماجراست. جناب تخم مرغ، فرقی نداره همزده میخوای درست کنی یا عسلی، هر جوری که راحتین درستش کنی، فقط باشه. اگه فکر میکنیم با یه دونه تخم مرغ سیر نمیشین، هر چند تا که دوست دارین بزنین. برای من یه دونه کافیه. خب
نون توستر هم میذاریم همون کنار تا یواش یواش برای خودشون توست بشه. اگر توستر هم داریم میتونین توی توستر درست کنیم. خب حالا بریم برای سروش. اول بیکنا، 2-3 تا کافیه. بعد گوجه، بعد قارچ، سوسیسا، نیمرویی که درست کردیم، نون توست و 1 کاسه کوچیک لوبیا که داغ حالشو ببریم. نوش جونتون. راستی اگه نظرتون رو در مورد این سبک ویدیو به من بگین کمک خیلی بزرگی بهم کردین. لطفا نظرتون رو تو قسمت کامنت ها برام بنویسین. ممنون که وقت گذاشتین.